یه چیزی بود توی ویدیوی بیروت جا نشد نگفتیم. بیروت گفتیم 1974 خیلی شهر زنده‌ایه، خیلی پاریس خاورمیانه است و از این ور کازینو و مسافر بیاد و توریست بیاد و کافه و اینا. هنوز 1974 اینطوری هست. بعد 1975 جنگ میشه، جنگ داخلی میشه و همه چی به هم میریزه. و خب این سوال دیگه، مثلا چی میشه که یهو یک شهری از اون وضع میرسه به این وضع ظرف مثلا یک سال؟ یه رمانی من خوندم به نام بیروت 75 نوشته خانم غادة سمان، خیلی نویسنده معروف و خیلی داستان داره، همه همینو به کنار. رمان خیلی کوتاهی هم هست ولی از این کتابایی که پیشگویی میکنه، یعنی تصویر داره میکنه بیروت رو قبل از جنگ، کتابش هم قبل از جنگ نوشته، ولی میخونی مثلا میگی داره خبر از یک فاجعه ای میده و از کجا میدونسته؟ طبیعتا زندگی کرده، احتمالاً خیلی زیر پوست شهر خبرها بوده که میتونه ببینه دیگه، چشم تیز میتونه ببینه و بعد توی رمان اینطوری میاد و حفظ میشه برام. اون رمان خبر از فاجعه داره میده و واقعا هم فاجعه در 1975 اتفاق میفته. یعنی رمانه داره میگه این شهر ممکنه بترکه و واقعا بیروت در 1975 میترکه. حالا ما قبلا تعریف کردیم دیگه، گفتیم که همه لبنان فرقه یه تیکه تیکه است. یه سرشماری 1932 کردن دیگه، بعد از اون هیچ وقت نشمردن ببینن که کی چند نفر مسیحی، چند نفر شیعه، چند نفر. 1932 میشه 1310، این زمان اولای زمان رضا شاه. اون موقع شمردن، تازه سرشماری مشکوکی هم هست، میگن سری مسیحیایی که تو لبنان نبودن و تو شمردن. کلا میگن اکثریت کشور مسیحی بودن 51%. شماری 1310 که توش با 1% اکثریت تکلیف مشخص شده و 1001 داستان توش هست، معلومه چیز شلیه و همین میثاق شل رو روش اومدن یه سیستم گذاشتن. بعد دیگه 20 سال، 50 سال، 60 سال، 70 سال دیگه نشمردن ببینن کی چند تاست. و از اون موقع به بعدم همینطوری مسلمان‌ها تعدادشون زیاد شده. اینطوریه که انگار انبار باروته، بعد به این انبار هی باروت اضافه شده، شرایط آماده است، منتظر یک کاتالیزور. کاتالیزور اینجا میشه آمدن فلسطینی‌ها به لبنان. داستان فلسطینی‌ها به لبنان چیه؟ اینم در دو موجه در واقع. اون موقعی که سرشماری میشه، اون موقعی که اصلا کشور لبنان درست میشه، هنوز صحبتی از اسرائیل نیست. اسرائیل اونجا درست نشده. اسرائیل 1948 که تازه کشور اسرائیل اعلام موجودیت میکنه اونجا. بعد خب فلسطینی‌ها خیلی آواره میشن و یه تعدادی هم میان لبنان، میرن جاهای مختلف که مثلا حالا عددا مختلفه، اینا 100,000 تا تقریبا میان لبنان. بیشترین تعداد آوارها لبنان نیومدن ولی خب همینا میشن 10% جمعیت لبنان تقریبا. آوارگانن و چادر و اردوگاه دارن و اینا در جنوب لبنان مستقر میشن، جاهای مختلف مثلا شهرها همه یه کمربندی پیدا میکنن که حالا آوارگانی هستن که فلسطینی ان، اومدن اینجا، مسلمونن، عموما سنی هستن. این خب خودش یه خورده مشکل ساز هست تا یه حدی. بعد یه عده بیشتری از این آواره ها رفتن اردن. در اردن گرفتاری میشه. اینا که رفتن اردن، اونجا سازمان آزادی بخش فلسطین، PLO، صاف، اینا اونجا هستن، با دولت اردن درگیر میشن، دولت در دولت میشه، یه جنگ داخلی کوتاهی میشه و اینا شکست میخورن و پادشاهی اردن اینها رو اخراج میکنه. اینا از اردن رانده میشن، میرن کجا؟ اینا هم با اسلحه و تشکیلات و اینا میان همین جنوب لبنان. حالا جنوب لبنان همینطوری فقیر و همینطوری عقب‌تر از بقیه لبنان، و لبنان همینطوری فرقه و تیکه تیکه با همه اون مشکلاتش، با مشکلات داخلی که داشته، نابرابری اجتماعی یعنی فاصله اجتماعی زیاد. داستان همینه، شرایط آماده بود، این شد کاتالیزور و لبنان وارد جنگ داخلی شد. کی جنگ داخلی رو شروع کرد؟ همونی که معمولا شروع میکنه. یه کتابی خوندیم جنگ‌های داخلی چطوری شروع میشن، گفت اونی جنگ داخلی رو معمولا شروع میکنه که قدرت دستشه، اسلحه دستشه، نگرانه که اینو از دست بده، شرایط عوض بشه. حالا اختلاف هم خیلی زیاده اینا، ولی روایت معمول در لبنان اینه که جنگ داخلی رو در واقع مسیحی ها شروع کردن، مارونی ها شروع کردن. چطوری شد که شروع شد؟ باز داستان معروفش که البته سرش اختلاف هست، همونطوری که سر همه چی اختلاف هست. تاریخش 13 آوریل 1975. بعضیا میگن صبحش یه تیراندازی دیگه شده بود، ولی روایت معمول تر اینه که میگن که در محله عین الرمانه بیروت، محله مسیحی نشین، یک اتوبوس پر از فلسطینی ها رو به گلوله بستن. کی به گلوله بست؟ شبه نظامیای مارونی کتائب. و این شد دیگه جرقه واقعی شروع جنگ داخلی. اون انبار باروتی که 1001 مشکل داشت لبنان و همه چی جمع شد رو اینا، دیگه اینجا
ترکید. اینجاست که میگن لبنان وارد جنگ داخلی شد. تو جنگ داخلی چی شد؟ هر فرقه ای یه تیکه رو گرفت دستش. لبنان از یک کشور شد یک لحاف 40 تیکه، تیکه تیکه تیکه، همه افتادن به جون هم. چرخه خون راه افتاد بین اینا. هر قتل عامی قتل عام بعدی رو درست میکرد. مسیحی‌ها محله مسلمان کارانتینا رو زدن. فلسطینی‌ها و چپ‌ها در تلافی شهرک مسیحی دامون رو. مسیحی‌ها اردوگاه تل و زعتر رو. چند هزار کشته اینجا. چرخه خون را افتاد بین این تیکه ها. هر قتل عامی قتل عام بعدی رو درست میکرد. هر کشتاری توجیهش کشتار قبلی بود و خودش میشد توجیهی برای کشتار بعدی بین مسیحی‌ها و مسلمان‌ها و فلسطینی‌ها و چپ‌ها و همینطور از هم کشتن. رو نقشه رو که نگاه کنی لکه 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 های خونه، هر لکه ای هم در جواب قبلیه و هر لکه ای هم توجیه بعدی. و تو همه اینا شیعه های لبنان بازیگر قدرتمندی نیستن، بازیگر مهمی نیستن هنوز. اصلا کامیونیتی درست شدنشون، جمع شدنشون، کارو توی ویدیو گفتیم موسی صدر، اینم خیلی آدم جنگ و مبارزه و اینا نیست، یعنی حداقل به نسبت بقیه واقعا نیست. هرچی هم فضا به سمت اون میره دیگه امکان اثرگذاریش کمتر میشه. و وقتی میگیم شیعه ها شکل گرفته و قدرتمند و اینا، یعنی حزب الله اصلا نیست. حزب الله بیشتر از این که بازیگر جنگ داخلی لبنان باشه، در واقع محصول جنگ داخلیه. اصلا بیانیه تأسیس حزب الله مال 1985. من توی ویدیوی لبنانم انگار یه چیز اشتباهی در این باره گفتم، تو کامنت ها توضیح دادن، یاد گرفتم، دمشونم گرم. اون انفجارها و ترورای سالهای قبل از تأسیس حزب الله رو یک گروه تازه و مخفی انجام میده به نام جهاد اسلامی. بعدها گفتن که خب اون آدما از همون موقع پوشش همون هسته اولیه حزب الله بودن، که این چیزیه که خب خیلی‌ها میگن، خیلی از اینایی که مطالعه کردن داستان اون دوره و اون منطقه رو قبول دارن. حزب الله خودش هیچ وقت نپذیرفت. بعد این جنگ داخلی بود، ولی خب دیگه داخلی نموند. مثل خیلی از جنگ‌های داخلی دیگه از یه جایی همسایه‌ها هم اضافه شدن، اومدن وسط. چطوری شد؟ سوریه اومد وسط. منتها باز دوباره از اون چیزای عجیبه، تا اون موقع ائتلاف چپ و فلسطینی داشت برنده میشد، مسیحی‌ها رو به شکست بودن. سوریه اومد نیروهاشو فرستاد علیه چپ‌ها و فلسطینی‌ها. یعنی سوریه حافظ اسد اومد کاری کرد که مسیحی‌ها شکست نخورن. شاید چون یک لبنان رادیکال پیروز کنار مرز سوریه بیشتر به چشمش خطرناک می آمد، ولی سوریه اونجوری وارد شد. حتی موسی صدر رهبر شیعه ها از اون ائتلاف چپ فلسطینی جدا شد، رفت سمت اسد. دقت کردین چی شد؟ سوریه حافظ اسد و متحدش موسی صدر در یک تیکه از این جنگ داخلی در واقع نیروشون داره میره در مقابل فلسطینی ها، در کنار مسیحی ها. داستان جنگ داخلی همینه که داستان پیچیده‌ایه. خیلی از چیزایی که دربارش صحبت میکنیم واقعا disputed fact، یعنی دربارش بحث هست، جنجال هست. یک کسی میگه این هست، یک کسی میگه اونه. من دارم سعی میکنم اون روایت پذیرفته شده تری رو بگم که دیگه تقریبا ازش مطمئن هستیم. ولی سوریه وارد شد، اسرائیل وارد شد، همون اسرائیلی که کل ماجرای فلسطینی ها در لبنان از همون موج اول 1948 در واقع با تأسیس اسرائیل شروع شده بود، حمله کرد به لبنان. 1978 82 اینا به جنوب لبنان حمله کرد که گفتن ما می‌خوایم این سازمان آزادی بخش فلسطین رو از اینجا بیرون کنیم و آخرش هم عرفات و سازمان اینا رفتن به تونس. و همین 82 ارتش اسرائیل بیروت رو گرفته بود، بیروت غربی رو گرفته بود و یه فاجعه اونجا اتفاق افتاد. یعنی آمدن شب چراغ‌های اردوگاهی رو که در کنترلشون بود، صبرا و شتیلا، روشن کردن، شبه نظامیای مسیحی رو راه دادن توی اردوگاه صبرا و شتیلا و اونجا 2 روز قتل عامی شد تاریخی. کمیسیون تحقیقی که اسرائیل بعداً تشکیل داد گفتن این وزیر دفاع اسرائیل آریل شارون مسئول بوده در این کشتار. همین شد معروف شد به قصاب صبرا و شتیلا. و البته جالب این که 20 سال بعد همین آدم نخست وزیر اسرائیل هم شد. جنگ داخلی لبنان یک همچین صحنه‌ای بود. 15 سال طول کشید، 120,000 کشته داشت، نزدیک 1 میلیون آواره داشت و یک کشور ترکیده‌ای تحویل داد که واقعا عملاً هنوز هم سر بلند نکرده. آخر جنگ توافق طائف شد با میدانداری عربستان 1989. همه گروه ها رو خلع سلاح کردن، تقریبا همه گروه ها رو. حزب الله اونی شد که خلع سلاح نشد، سلاحاشو نداد. اولا که اسرائیل هنوز جنوب لبنان رو داشت، در اشغال داشت، و بعدش هم که اسرائیل یک گروه مسلحی در جنوب لبنان متحد داشت به نام ارتش جنوب لبنان. یعنی توافق طائف همه رو تقریبا خلع سلاح کرد. 2 تا ارتش خصوصی نگه داشت در
جنوب لبنان روبروی هم سفارایی کرده، یکی متحد ایران، یکی متحد اسرائیل. داستان جنگ داخلی لبنان طبعا خیلی پیچیده تر از اینه، خیلی پرجزئیات تر از اینه، ولی همینقدرش هم توی ویدیوی اصلی لبنان جا نشده بود بگیم. فکر کردم که خوبه یه تیکه جدا براش بگیم. اگر اونو دیدید این خوب کمک میکنه، اگر اونو ندیدید که دیگه چه وقتی بهتر از الان برای دیدن ویدیوی لبنان. اگه ویدیوی لبنان رو دیدین، ویدیوی سیاست خارجی شاه به نظرم ویدیوی مکمل خوبیه برای اون.